صبحت بخیر آقای من، آقای دلتنگی. صبحت بخیر آقای من، آقای تنهایی. من دور افتادم ازت، اما تو نزدیکی. امروزمو با تو شروع کردم که اینجایی. گناه من به انتظار تو نشست عاشقی. گناه عشق رفتنه. اگر که دل خوشی به من گناه از تو نیست. اگر که خیس چشم تو گناه منه. اللهم ارنت طلعت الرشیده. دیگه جونم به لب رسیده، همه دنیا ازم بریده، تو اما نه. عهد میبندم دیگه عشقاتو در نیارم، ولی سخت دووم بیارم، توی عشق تو کم میذارم، تو اما نه. تو هفته ای 2 بار گریه می کنی برام. تو هفته ای 2 بار توبه می کنی به جان. تو منتظرتر از منی تموم شه غیبتم. دروغ میگم عاشقم، ولی بذار بیام. خدا کنه بهم نگی تموم فرصته. دعا بکن که خوب بشم آقا به حرمتت. یه کاری کن که من نشم دلیل گریه هات. یه کاری کن نشم دلیل طول غیبتت.